داستای با قفس مرغ گرفتار و شکست شوق پروازو نداشت وقتی که چلچله ها خبر فصل بهارو میدادن عشق بازو نداشت دیگه آسمون براش فرقی با قفس نداشت واسه پرواز بلند تو پرش حواس نداشت شوق پرواز توی ابرا سوی جنگل و دور دیگه رفته از خیال اون پرنده صبور اما لحظه ای رسید لحظه پریدن و رها شدن میونه بیم و امید لحظه ای که پنجره بغض دیوار رو شکست نقش آسمون ساخت میونه چشاش مرغ خسته پر کشید و افق روشن تو هوای تازه دشت به ستاره ها رسید لحظه ای پاک و بزرگ دل به دریا زد و رفت بوی پرواز بلند تن به صحرا زد و